سلام، خیلی خوش اومدیم به قسمت 8 چی میخورم و چی کار میکنم که تونستم 50 کیلو وزن کم کنم. من سما هستم و 50 کیلو وزن کم کردم. اگه تازه وارد کانال من شدی حتما سابسکرایب کن، زنگوله رو فعال کن، چون قراره تو این کانال کلی ایده غذایی خفن یادت بدم و بهت بگم چی کار کنی که به راحتی بتونی وزنتو بیاری پایین. بریم امروز رو با من همراه باشیم. خب امروز میخوایم یک کیک پروتئینی درست کنیم. بریم ببینیم که چجوری آماده میشه. در مرحله اول یه دونه تخم مرغ رو کامل هم میزنیم. این کیک پروتئینی بچه‌ها خیلی خوشمزه است، پروتئین خیلی خوبی داره، ارزش غذایی بالایی داره و باعث میشه مدت طولانی سیر بمونید. بعد اینکه تخم مرغ هم زدیم، یه قاشق کره بادام زمینی و یا هر کره‌ای که حالا خودتون دوست دارین. بعضیا به کره بادام زمینی شاید حساسیت داشته باشن، میتونن از کره پسته، از کره بادام درختی، کره نارگیل، هر کره‌ای که فکر میکنن که براشون مناسبه استفاده کنن، هیچ ایرادی نداره. و کره و تخم مرغ رو حسابی با هم دیگه ترکیب میکنیم. توی این مرحله من 2 قاشق از آرد جوی 2 سرپرک استفاده میکنم. میتونید از خود جوی 2 سرپرک هم استفاده کنید، یا اینکه همون جوی 2 سرپرک رو داخل غذاساز به صورت آرد درش بیارین و استفاده کنید. آرد رو بهش اضافه میکنم، یه کوچولو دوباره هم میزنم. توی این مرحله یه قاشق ماست یونانی بهش اضافه میکنم. یه کمی آب ماست هم دارم من اضافه میکنم بهش به جای شیر و مجددا مواد رو ترکیب میکنیم. ماست یونانی هم که بارها گفتم یکی از ماستایی هستش که گزینه بسیار خوبی برای رژیم هست و پروتئین خیلی خیلی خوبی هم داره، احساس سیری خیلی خوبی بهتون میده. حتما توی سبد غذاییتون داشته باشین. مرحله بعدی بچه‌ها من از پودر پروتئین میخوام استفاده کنم. کسایی که پودر پروتئین ندارن میتونن از آرد بادام استفاده کنن، هیچ فرقی نمیکنه. یعنی جایگزین این پودر پروتئین میتونه آرد بادام باشه. اگر که پودر پروتئین دارین که میتونین از پودر پروتئین استفاده کنین. حالا فرقی هم نمیکنه پودر پروتئین زود جذب باشه یا دیر جذب باشه یا حتی آرد بادام باشه. اینا رو خوب با هم دیگه ترکیب میکنیم. همینطوری که توی تصویر میبینید این مواد کامل باید با هم دیگه ترکیب شه و به این غلظت برسه. توی این مرحله قالب مورد نظرمون رو میاریم. من توی این ظرف، حالا همون کاسه خودمونه، دارم کیک رو درست میکنم. بچه ها من خیلی کم، شاید به اندازه نوک قاشق چایخوری ته ظرف و با روغن نارگیل چربش کردم. حالا شما میتونید با هر روغن سالم دیگه ای که دارین چربش کنید. یه ردیف کامل من سیب میچینم ته قالبمون. میتونید به هر شکلی که خواستین این سیبای که اسلایس شده، حالا اسلایسش هم میتونین به سلیقه خودتون انجام بدین. من اینو میچینم و مرحله بعدی یه کوچولو دارچین میزنم بهش. حالا دارچین هم انتخابیه دیگه، من خودم دارچین خیلی دوست دارم، برای همین فراوون استفاده میکنم. تو مرحله بعدی میریم سراغ موادمون. یه لایه موادمون رو میریزیم. بعد اینکه یه لایه از موادمون رو ریختیم یه تکون میدیم کامل پخشه. دوباره یه لایه دیگه من از سیب استفاده میکنم. میتونین از هر میوه‌ای که دوست دارین استفاده کنین، از موز، حالا هر میوه دلخواهی که دوست دارین، از انواع بری ها. و انتخاب من امروز سیب بوده. اندازه مصرف سیبم حالا اونم با سلیقه دیگه. حالا میخوایم این الان یه سیب متوسطی که من برشش دادم، حالا میتونید از نصف سیب هر چی که دوست دارید. من دوباره یه کمی بهش دارچین میزنم. قراره یه کیک خوشمزه داشته باشیم دیگه، قرار نیست چون رژیمیه خوشمزه نباشه.
بنابراین میریم دوباره مرحله آخر. توی این مرحله دیگه هرچی از مواد مونده میریزیم داخل ظرفمون. قشنگ ظرفمو تکونش میدم که حبابی اگه داره خارج شه. قراره این کیک بچه‌ها بره توی ماکروفر. حالا شما اگه میخواین میتونین توی فر بذارین، حتی بهتر هم میشه. من حالا چون همیشه وقت ندارم و سریع کارامو انجام میدم، معمولا عادت کردم جدیدن و چون کوچولو هم درست میکنم میذارم تو ماکروفر، دیگه توی فر نمیذارم. ولی شما میتونین تو فر بذارین، خیلی نتیجه بهتری میگیرین. رو دمای 180 درجه 30 تا 35 دقیقه میذارین، بستگی به حجم ظرفتون داره و یه نتیجه خیلی خوب میگیرین. من اینو قرار بذارم تو ماکروفر به مدت 2.5 تا 3 دقیقه. میبینید من کیکم آماده شده. 3 دقیقه کامل توی ماکروفر بوده. ببینید یه بافت اسفنجی خوب گرفته. یکم میذارم خنک بشه تا من قهوه‌م آماده میکنم، کیکم هم خنک شه. بعد برش میگردونم و برش میزنم که ببینید که چجوری شده بافت کیکمون. خب دوستان میریم که کیکمون رو برگردونیم، کامل از قالب جداش کنیم. ببینید چقدر راحت برگشت، خیلی راحت برگشت. پس به راحتی میتونید توی 3 دقیقه یه کیک خوب داشته باشین. و اینکه بچه من کالری این رو هم بگم، کالری کل این کیک 460 کالری داره و اینکه 36 گرم پروتئین داره. شما اگه توی رژیم غذایی هستین این نصف این کیک رو میتونین بخورین. بسیار بسیار سیر کننده هست. الان این کیک کلش به اندازه یه شیرینی رولت کوچیک کالری داره، ولی ارزش غذاییش بسیار بالاست و مفیده برای بدن. و اینکه شما دارین پروتئین دریافت میکنین به جای اینکه قند و آردی که گلوتن داره بخواید مصرف کنین و مضر باشه برای بدنتون. دقیقا میتونین نصف این کیک رو برش بزنین و بخورین. این کیک الان برای 2 نفر میتونه مناسب باشه. خیلی هم خوشمزه است و من میخوام الان یکم دارچین روش اضافه کنم و این کیک رو برش بزنم. حتما اینو توی میان وعده‌هاتون داشته باشید که هم کیک خورده باشین، هم خوشمزه باشه، هم پروتئین داشته باشه. من یکم دارچین هم بهش میزنم. میتونین حالا سلیقه‌ای نزنین، بعضیا میتونن پودر کاکائو بزنن، هر چیزی که دوست دارین میتونین سلیقه‌ای استفاده کنین. یه برش هم بهش بزنیم که بافتش رو ببینید. به به، ببینین چه بافت اسفنجی و خوبی هم داره. نوش جونتون. امیدوارم که درست کنین و دوست داشته باشین این کیک پروتئینی خوشمزه رو. 1 ساعت بعد میان بعدم اومدم باشگاه، یه تمرین با کیفیت خوب انجام دادم. غذای خوب وقتی میخورین بچه‌ها تمرین با کیفیت انجام میدین، اما اگه قحطی به خودتون بدین تمرین با کیفیت نخواهید داشت. انتخاب نهار امروز من 200 گرم سینه مرغ هستش، 1 عدد سیب زمینی آبپز هست، سالاد، چند عدد زیتون و سس 0% هستش. این سس ها بچه‌ها کالری خیلی پایینی داره. هر یه قاشقش 4 کالری داره که کالریش خیلی پایینه، برای رژیم بسیار بسیار مناسب هستش. و کالری این بشقاب غذای من حدود 460 تا 470 کالری داره و 65 گرم پروتئین داره و یک وعده هستش که بسیار بسیار برای کسایی که ورزش انجام میدن و میخوان توی کاهش وزن هم باشن میتونه یه بشقاب خیلی کامل و بشقاب خیلی خوب باشه. 65 گرم پروتئین بچه‌ها خیلی عالیه و شما دارین کربوهیدرات کمی مصرف میکنید، پروتئین بالایی مصرف میکنید و کنارش هم سبزیجات و حتی از سس هم دارین مصرف میکنید. اما انتخاب درست، یعنی سسی انتخاب کردیم که 0% هستش و هر یک قاشقش 4 گرم کالری داره، 4 کیلو کالری داره و اینکه خیلی انتخاب خوب میتونه باشه.
این هست یک بشقاب فیتنسی. خب بچه من اومدم برم خرید کنم، با من همراه باشین ببینید چیا میخوام از هایپر بگیرم، چه انتخابایی دارم و اینکه چه انتخابایی میتونه گزینه‌های بهتری باشه. بریم خرید امروز، کلی کار داریم. من بعضی وقتا به جایی که بخوام از نون استفاده کنم یا از برنج استفاده کنم، از دانه کینوا استفاده میکنم که پروتئین خیلی خوبی داره و انرژی خیلی خوبی میده و کالری خیلی پایینی هم داره. بچه‌ها این گرانوله های آماده خیلی میتونه گزینه خوبی باشه، اما حتما زمانی که شما گرانوله های آماده یا محصولات آماده اینطوری میخرین، به جدول غذایی نگاه کنین، ببینید که از چه موادی تشکیل شده و کالریش به چه صورت هست که بتونین انتخاب درستی داشته باشین. و این جوی دو سرپرک هایی که داخل حالا گرانوله ها استفاده میکنن، بعضی وقتا به صورت ساده استفاده میکنن که جدول غذاییش مشخص نوشته، بعضی وقتا هم مثل این شیشه‌ای که الان میبینین قهوه‌ای هستن با موادهای مختلف شیرین کننده استفاده میکنن که ممکنه اصلا رژیمی نباشه و ممکنه هم هست رژیمی باشه. پس جدول غذایی محصولات رو حتما بهش دقت کنین، چون توی تغذیه سالم و یه رژیم مناسب خیلی خیلی مهمه که شما وقتی خرید میکنین جدول‌های غذایی رو ببینین. این گرانولا بارها هم پروتئین‌های خیلی خوبی داره. برای موقعی که شما بیرون هستین میخواین یه میان وعده خوبی داشته باشین، میتونه گزینه خوبی باشه، اما باز هم باید به جدول غذاییش دقت کنین، چون بعضی از اینها قند بالایی داره و کالری بالایی داره، ولی بعضیاشون قندهای پایینتری داره و کالری پایینتری داره و پروتئین بالاتری داره. پس شما باید انتخاب کنین که کدوم رو بگیرین که ارزش غذایی رو بالایی داشته باشه و پروتئین خیلی خوبی داشته باشه. پس مهمترین نکته این هست شما که به جدول غذایی دقت کنید. خب بچه‌ها نگاه کنیم، برای قهوه هم حتی ما باید دقت کنیم ببینیم چه قهوه‌ای می‌خوایم استفاده کنیم. مثلا این نسکافه ها ممکنه داخل شکر داشته باشه، شیر داشته باشه و شما یه نسکافه می‌خوری و 70-80 تا 100 کالری ممکنه دریافت کنی. انتخاب خود من همیشه قهوه تلخ است و اگر بخوام چیزی بهش اضافه کنم سعی میکنم که خودم داخل شیر بریزم یا هر چیزی که میخوام. این بسته بندی ها معمولا از شکر استفاده شده و از شیرها استفاده شده که کالری رو بی خودی بالا میبره. من معمولا توی رژیم استفاده نمی کنم. برای انتخاب ماکارونی هم بهترین گزینه ها میتونه ماکارونی های سبوسدار باشه که این قهوه‌ای هایی که میبینید این ماکارونی ها سبوسدار هست و مدت زمان طولانی تر شما رو سیر نگه میداره و این ماکارونی هم که با آردای سمولونیا استفاده میشه، امیدوارم درست تلفظ کرده باشم، آردای سمولونیا باعث میشه که شما انتخاب بهتری داشته باشین و سالمتر باشه. برای پنیر هم همونطوری که قبلا بهتون گفتم من از پنیر یونانی استفاده میکنم یا از پنیر لاکتیکی استفاده میکنم. چرا؟ چون این پنیر همونطوری که روش نوشته پروتئین بیشتری داره، مخصوص ورزشکارا هست و یه گزینه خیلی خوبی میتونه باشه. ویتامین دی داره و ارزش غذایی بالاتری داره. برای ماست هم که همیشه ماست پروتئینی جزء ماستایی هست که من تو یخچال دارم، چون برای میان وعده یا درست کردن بعضی از غذاها خیلی به من کمک میکنه. بعد ماست یونانی هم خوبه بچه‌ها، خیلی گزینه مناسبه، ولی دقت کنین که دو نوع داریم. این آبیا پرچربه و یه سری هست که صورتی کم چربه، اما اینها هم پروتئین خوبی داره. برای سس ها هم دوباره میتونین از سس های انتخاب کنین که باز هم به جدول غذاییش باید دقت کنین که کالری پایینتری داشته باشه. این سس های کالری پایین زیاد شده توی بازار، میتونه انتخاب خوبی براتون باشه. محصولاتی که مواد نگهدارنده داره هیچ وقت انتخاب من نیستش، چون اینها بالاخره مضر هستن، یه سری نگهدارنده دارن، یه سری افزودنی دارن. من هیچ وقت سراغ نوشابه های اینجوری نمیرم، خیلی خیلی کم پیش بیاد. من همیشه سعی میکنم از آب گازدار استفاده کنم، اون هم باز هم آب گازدار هم به ندرت استفاده میکنم، اما اگه بخوام انتخاب داشته باشم آب گازدار انتخاب من هست و نوشابه انتخاب من نیست، چون این محصولاتی مثل نوشابه یا این نوشیدنی هایی که افزودنی داره پر از شکر، پر از قند و کالری وحشتناکی داره. بنابراین کلا اینا از غذای من حذف شده. خیلی کم پیش میاد که من برم سراغ پفک یا نوشیدنیایی که شکر و افزودنی داره. این بسته‌بندی‌های سوسیس کالباس و پنیر و اینا هم که اصلا جزء انتخاب‌های من نیست. من به جاش میرم سراغ این مرغ‌ها مرینت شده یا مثلا مرغ‌هایی که خودم بتونم بگیرم مرینت کنم، گوشتی که خودم مرینت کنم، در واقع چیزی که خودم بتونم انتخاب کنم و درستش کنم. امروز قراره ماهی هم بخرم. 2 تا ماهی قزلالا من گرفتم، معمولا از ماهی قزلالا استفاده میکنم.
این آقا هم زحمت کشیدن، ماهی‌ها رو برای من آماده کردن، برش زدن. من قرار برای شام ماهی درست کنم. ماهی از غذاهایی است که واقعا انتخاب اول من هست. هم کالری پایین‌تری داره، هم ارزش غذایی بالاتری داره. پس اولین انتخاب من همیشه ماهی هست. بریم که برای شام یه ماهی خوشمزه درست کنیم و بخوریم. خب خریدم تمام شد، دارم میرم سمت خونه. آخچه و ماهی دارم، یعنی من عاشق ماهیم. یکی از بهترین انتخابات تو رژیمه، چون هم کالری پایینی داره، هم این که به نسبت گوشت‌های دیگه هم پروتئین خیلی خوبی داره. مخصوصا برای شام، بعد شام، حالا ناهارم که باشه با سبزی پلو دیگه انتخاب خیلی خوبیه. من به صورت گریل درست میکنم و حتما توی وعده غذاییتون داشته باشین. اگه عاشق غذای دریایی هستین ماهی رو تو اولویت بذارین. بیا رو شستم، مرینتش کردم، بهش نمک زدم، فلفل قرمز زدم، کمی زردچوبه، سیرف، پیاز و یه اسپری روغن زیتونم بهش زدم. این میره توی یخچال. هر وقت که میخوام درست کنم داخل دستگاه هواپز میذارم و درستش میکنم. وعده شام هم داره آماده میشه. شما میتونید ماهی رو با کینوا، با برنج، با سبزیجات که نمونه هاشو من اینجا میذارم، هر چی که دوست دارین استفاده کنین. امیدوارم ویدیو امروز هم براتون جالب بوده باشه و کلی ایده گرفته باشین. حتما کانال منو سابسکرایب کنین، زنگوله رو فعال کنین، چون تو ویدیوهای بعدی کلی سورپرایز براتون دارم. روز و روزگار خوش.